چوپانی هر روز کاسه شیری جلوی سوراخی می‌گذاشت. ماری بیرون می آمد، شیر را می خورد و سکه‌ای در آن می انداخت. چوپان مریض شد. به پسرش گفت همان کار را بکند. پسر وسوسه شد و خواست مار را بکشد و تمام سکه ها را بردارد. همین کار را کرد، ولی مار زخمی شد و پسر را نیش زد و پسر مرد. چوپان مدتی بعد بی پول شد و به رسم قدیم دوباره کاسه شیری جلوی سوراخ گذاشت. مار شیر را خورد و سکه‌ای به او داد و گفت دیگر برایم شیر نیاور. دیگر برایم شیر نیاور، چون نه تو مرگ پسرت را فراموش می کنی و نه من دم بریده‌ام را. گاهی باید دل کند تا زخم کهنه فراموش شود.